سلام، پنجشنبه و جمعه 27 و 28 اردیبهشت 97، 17 و 18 می سال 2018 میلادی در مورد 6 موضوع امروز صحبت میکنیم. موضوع اول اینکه ناآرامی ها در کازرون امروز، دیروز و امروز هم ادامه یافت. امروز مردم بانک، ساختمان یک بانک و چندین خودروی پلیس رو به آتش کشیدند. علی‌رغم حضور سنگین نیروهای امنیتی، قطع کردن اینترنت در شهر، مخالفت‌ها کماکان ادامه داره. استاندار فارس عنوان کرده یک نفر کشته شده، در حالی که گمانه‌ها و اخبار مختلف کشتگان رو تا 6 نفر هم ذکر کرده. با وجود اینکه وزارت کشور بیانیه داده که طرح جدا کردن بخشی از شهرستان رو فعلا متوقف کرده، قبلا هم آقای جهانگیری چیزی شبیه این رو گفته بود، اما عملکرد نماینده این منطقه آقای رضازاده و امام جمعه آقای خرسند بیش از هر چیزی مردم رو عصبانی کردیم. آقای رضازاده که در انتخابات اخیر مجلس با حذف رقبا از جناح‌های دیگه توسط شورای نگهبان به مجلس راه یافته، خودش اهل بخش قائمیه است و وعده کرد که بخش قائمیه رو با بخش چنار شاهی جان از کازرون جدا میکنه و یک شهرستان جدید به نام کوه چنار درست میشه. این بخش ها بخش های سبز و خرم پر از باغ و امکانات تولید اقتصادی مردم کازرونه و به همین دلیل هم یک ماه پیش که این تغییر بحثش مطرح شد، از سوی نماینده منطقه آقای رضازاده مردم دست به اعتراض زدند، تا جایی که نماز جمعه رو تعطیل کردند. آقای خرسند امام جمعه اومد وعده داد به مردم که به منزل برید، او به تهران خواهد رفت و مشکل رو حل میکنه. اما وقتی که سه‌شنبه گذشته مردم متوجه شدند که ایشون در تهران به جای حل مشکل دنبال لابی کردن برای این است که به امام جمعه بوشهر منصوب بشه، مردم خشمگین شدند، به خصوص اینکه توییتی هم آقای رضازاده نماینده کرده بود که قطعی است این تغییر و انجام شده. در نتیجه چهارشنبه مردم اعتراض کردند، اما وقتی نیروی انتظامی بیش از 50 نفر رو دستگیر کرد، به پاسگاه برد، خانواده ها جلوی پاسگاه جمع شدند، خواستار آزادی فرزندانشون بودند که با گلوله، گاز اشکاور و برخورد خشن پاسگاه مواجه شدند. در نتیجه به پاسگاه حمله کردند، اونجا رو به آتش کشیدند و به این ترتیب آتش خشم مردم شعله ور شد که پنجشنبه و جمعه هم ادامه یافت. ماجرای کازرون که نمونه اشد بی‌لیاقتی حکومت و بی‌سر و صاحب بودن تصمیمات در حکومت هست، بالا گرفته. در سطح جهانی آقای مایک پومپیو وزیر خارجه امریکا توییت کرده که قطع اینترنت و کشته شدن 3 نفر در کازرون نشانه وحشیگری حکومت ایرانه و آقای مارکو روبیو سناتور فلوریدا هم توییت او رو ریتوییت کرده و تایید کرده. صد کارگر فیلترسازی البرز دیروز پنجشنبه جلوی استانداری قزوین دست به تجمع اعتراضی زدند. کارگران در حال اخراج، عدم امنیت شغلی و عدم دریافت دستمزدشون هستند.
در شاهرود جمعی از مردم جلوی اداره راه تجمع داشتن، معترضان به اینکه اداره راه داره به سمنان منتقل میشه. در کرمان مال باختگان کاسبیان در این شهر هم دست به تجمع اعتراضی زدند. موضوع دوم این که روح الله مردانی معلم و دانشجوی دانشگاه تهران که در اعتراضات دیماه دستگیر شده و از 28 دیماه در زندان به سر میبره، از 4 اردیبهشت دست به اعتصاب قضا زده و 25 روز اعتصاب قضای خودش رو در شرایطی پشت سر گذاشته که خواستار رسیدگی به پرونده خودش و تعیین تکلیف هستش. مریم منبینی همسر سید کاووس امامی که فعال محیط زیستی که در زندان کشته شد در بیمارستان بستری است، وضعیت جسمی او خطرناکه. خانواده او نامه ای رو به نمایندگان مجلس نوشتن، خواستار این شدند که اجازه بدن او از کشور خارج بشه. فرزندانش در کانادا هستند تا معالجاتش در خارج صورت بگیره. حکومت او رو گروگان گرفته تا فرزندانش و خانواده او که در خارج هستند نتوانند راجع به مرگ پدرشون صحبت بکنند. موضوع سوم اینکه آقای ناطق نوری با زیرکی پای رهبری رو به برجام مطرح کرده، کاری که آقای خامنه‌ای دیکتاتور بزدل ایران دوست نداره و ترجیح میده اون پشت پنهان باشه. آقای ناطق گفته اگر رهبر نبود برجام هم نبود، ایشون در جریان همه مسائل برجام بوده. ضمناً اظهار نظر عجیبی کرده آقای ناطق و گفته چالش ما برجام نیست، چالش ما براندازی است. موضوع چهارم این که اسکای نیوز عربی که رسانه بریتانیایی است خبر داده از اینکه امروز ساعت 3 بعد از ظهر به وقت محلی صدای 4 انفجار در فرودگاه حما که سومین فرودگاه بزرگ سوریه است شنیده شده. خبرگزاری خود سوریه هم تایید کرده و گفته میشه اسرائیل به این فرودگاه حمله کرده. اینجا دپوی موشک‌های باورسه ایران بوده و همینطور مقر شبه نظامیانی که گفته میشه 57 شبه نظامی ایرانی کشته شدند. پاره منابع سوری 7 صدای انفجار گزارش کردند. اسرائیل و ایران دو طرف دعوا هر دو سکوت کردن. در ملاقات آقای پوتین با بشار اسد در سوچی روسیه، آقای بشار اسد عنوان کرده که نقشه راه ژنو راه حل خوبی است. ژنو مذاکراتی است که ایران رو به اون راه نمیدن زیر نظر سازمان ملل و آقای پوتین هم او رو تشویق کرده. تابناک سایت آقای محسن رضایی عنوان کرده که اگر مسیر ژنو بخواد طی بشه ایران در اون نقشی نداره. الرأی الیوم روزنامه کویتی عنوان کرده که روسیه به سمت امریکا داره میره از طریق اسرائیل و به اسرائیل هم چراغ سبز داده برای حملاتش و خواسته که از اسرائیل که در حملاتش به ارتش سوریه کاری نداشته باشه. امریکا و 5 کشور حاشیه خلیج فارس حسن نصرالله و معاون اون نعیم قاسم رو تحریم کردن. آقای لاروف وزیر خارجه روسیه در خصوص کشته شدن فلسطینی ها عنوان کرده من هم دلم می سوزه ولی غیر نظامی ها مورد سوء استفاده قرار می گیرن. طعنه آشکاری هم به این ترتیب به ایران زدیم. ملاقات آقای حکیم و مقتدا صدر صورت گرفته، مجموعاً شاید
بیش از 165 کرسی پارلمان رو توانسته باشند در اختیار بگیرند و به این ترتیب امکان تشکیل دولت دارن. آقای حکیم گفته میخوان دولت ملی تشکیل بده. موضوع پنجم این که کمیسیون اروپا امروز جمعه قانون مسدود کردن تحریم های امریکا رو به جریان گفته انداخته و اعلام کرده که به این ترتیب دولت کمک میکنه به شرکت ها، به خصوص شرکت های کوچک، که از تحریم های امریکا در امان بمونن. اما ظاهرا هنوز اتحادیه اعلام نکرده، شرکت های مختلف به خصوص شرکت های بزرگ شروع به قطع رابطه با ایران کردن. مرسک بزرگترین شرکت کشتیرانی اعلام کرده از با ایران دیگه به تدریج کار نمی کنه. دانیلی فولادساز بزرگ ایتالیایی که 5.7 میلیارد دلار توافق نامه داشته و دنبال منابع میگشت، اعلام کرده که گشتن رو متوقف میکنه. اینی شرکت نفتی ایتالیایی هم گفته پروژه جانه میکنه و انجی شرکت مشاور و مهندسی انرژی فرانسوی هم اعلام کرده با ایران کار نخواهد کرد. مشکل شرکت های بزرگ سیستم بانکی و بانک هاست که به دلیل فشار امریکا اگر بخوان با ایران کار بکنن، حساب های شرکت ها رو بانک ها میبندن یا حتی حساب های شخصی رو محدود و مسدود میکنن. آقای مایک پومپیو وزیر خارجه امریکا اعلام کرده که ائتلاف جهانی علیه ایران تشکیل میشه. قرار است دوشنبه ایشون نقشه راه رو و برای الحاقیه برجام هم اعلام بکنه. و عراق هم بانک بلاد اسلامی رو که بانک عراقی هست بعد از تحریم امریکا تحریم کرده و فعالیتش رو متوقف کرده. آقای زنگنه وزیر نفت هم گفته اگر شرکت ها برن، به خصوص توتال رو گفته که ما کاری نمیتونیم انجام بدیم، جریمشون نمیتونیم بکنیم، ولی میتونیم اموالشون رو در اینجا نگه داریم که گفته میشه 40 میلیون یورو اموال داره توتال. چینی ها به فشار آقای ترامپ برای کسری موازنه بازرگانیشون واکنش نشون دادن و هیئت چینی اعلام شده که ما داره چونه میزنه موافقت کنه 200 میلیارد دلار کسری موازنه بازرگانی با آمریکا رو تا سال 2020 جبران کنن. آقای ترامپ روی اروپا هم داره فشار میاره که 151 میلیارد دلار کسری موازنه بازرگانی با آمریکا رو باید پر کنه. اما موضوع آخر این که آقای زنور نماینده تندروی مجلس فرمودند که ما طرح دوفوریتی خروج از برجام داریم تهیه میکنیم. اندکی صرف سحر نزدیک است تا فردا شاد، پیروز، موفق و سرفراز باشید. با امید پیروزی ایران و ایرانی.